حمدی به حد، ثنایی به اعداد، حمدی به حد، ثنایی به اعداد، بر خدایی که نور ایمان داد. غافر است و رحیم و رحمان است، پاک از عیب و شرک و نقصان است. صلوات خدای هر ساعت بر رسولی که هست زو طاعت. نام پاکش محمد عربی است، صلی الله علیه و سلم رهنماینده بزرگ و سبی است. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. برادران و پدران و خواهران و مادران عزیز، از الله مهربان دعاگو هستم که از بسیاری غمها و مشکلاتهایی را که بنده طاقت او را ندارد، الله مهربان جمیع بندگانی که مبتلای غم هستین، سختی ها هستین، با فضل کرمش الله مهربان اینها را از شما دور گردانه. و از الله مهربان خواهان او هستم که میل، محبت و خواهش یکایک شما را باز هم به سوی دینش زیاد بگرداند. الله مهربان بر بیماری هامان شفای کامل نصیب گرداند. جمیع نفرهایی که از بین ما و شما گذشتند، الله رحمت و مغفرت چون فرمایی. به فرزندها را الله مهربان فرزندای سالم و صالح، مهاجرهای ما را، برادرای در سفر بودگی ما را سفرهای مبارک و بخیر. و الله مهربان دعاگو هستم که همیشه در این ملک ما، در این سرزمین ما امن و آسایشتگی و یکدیگر فهمی و مهر و محبت الله مهربان زیاد بگردان و پاینده نگه بدار. جمیع آن بندگانی که برای بهبود این پارچه زمین، این دیار ما، برای آباد کردن این، برای خوب زندگی کردن این مردم دست دارند، سعی دارند، تلاش دارند، الله مهربان خیر دنیا و آخرت نصیبشون بگردان. و الله مهربان دعاگو هستم که به آن چیزی که میشنویم توفیقامون نصیب بگردان. ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا انك انت التواب الرحيم. آمین یا رب العالمین. جناب خیام نیشاپوری میفرمود که چندین غمی مال و حسرت دنیا چیست؟ چندین غمی مال و حسرت دنیا چیست؟ هرگیز دیدی کسی که جاوید بزیست؟ این چند نفس در تن تو عاریتی است، با عاریتی باید زیست. برادران عزیز، الله رحمتشون کند. چقدر با یک زبان عادی و ساده
ماها را نصیحت میکند که پیروی از آن چیزی که ایجادی که کردن پیرو باشیم و نفرهایی را در امو حیات خودشان دیدن که همیشه غمی مال میخوردن، همیشه غمی فرزند میخوردن، همیشه غمی دنیاشون میخوردن، ولی بیچاره ها از حساب آنی که این غم ها اونها را فرا گرفته بود دیگر خوردن غم دین، خوردن غم دم آخرت، خانه قبر، حساب اعمال، اینها دیگر از اونها فراموش شده بود. زندیاز حضرت بسیار زیبا گفتند این چند نفس در تن تو عاریتی است، با عاریتی باید زیست. این نفس هایی که مقصد برای شما هست نفس هایی هستند که اینها صاحب دارند، یعنی صاحب این نفس تو نیستی و این نفس ها در اختیار تو نیست. روزی می شود که یعنی صاحب این نفس ها پیش رای نفس تا می گیرد، دیگر نفس کشیده نمی تانی. نفس های حسابی که داده بود انجامش می تید. از این لحاظ گفتن هیچ نفری در این عالم تا امروز جاویدانی حیات نبرده است. پس معناش همیه که هشت در سرت بگیرو و دان که چیکار میکنی و بدان که چی مقدار ذخیره اعمال داری. در برابر آنه که غم مال، غم فرزند، غم دنیا میخوری، گفتی صاحب 4 کتاب غم دین خور که غم دین است، همه غم ها فروتر از این است. غم دنیا مخور که بیهوده است، هیچ کس در جهان نیاسوده است. الله مهربان اولا رحمت کند این عزیزایی را که برای ما چقدر مهنت ها کردند، وقتاشون صرف کردند، از الهام هایی که داشتند، حکمت هایی که داشتند ماها را آگاه کردند. الله رحمتشون کن، مغفرتشون کن و خدایا امروز این زنده ها را، این گوش کننده ها را توفیق بده که به قدر سخن این عزیزای خدا رسند تا مبادایی که نفس ها انجام یابه و بعد شما موافق آیت قرآن گویین که قال رب ارجعونی. الله مهربان یک بار دیگر امکان نیست که من به دنیا بر بگردم. وقتی میبیند معامله را میبیند، مشکلات ها را که میبیند، بنده از الله مهربان میگفت از الله مهربان یک بار دیگر امکان ندارد که من پس بگردم بر دنیا. برای چی این خواهش میکنه؟ آیا باز مقصد دنیا بیام و با غم دنیا ما بخورم، با غم مال ما بخورم، با غم فرزندا ما بخورم؟ نه، نتیجه این غم ها برای او هیچ چیز که نداد. گفت بار دیگر الله مهربان دنیا روانم کن. الله مهربان میپرسش برای چی؟ برای چی دنیا؟ بار دیگر چی دارد دنیا؟ لعلی اعمل صالحا فيما ترکت. آیت قرآن برادر عزیز میگفت از الله مهربان حقیقتا
غمهای بیهوده خوردم. حقیقتا حیات خطا به سر بردم. میخواهم که جبران اونها را کنم. میخواهم که پایبند عمل صالح شم. میخواهم غم دین مخورم. میخواهم غم جان مخورم. میخواهم که وقت این دنیا که دنیای آخرت که آمدم راحت کنم، عزت بیاورم. لیکن الله مهربان میگوید کلا انها کلمة هو قائلها و من ورائهم برزخ. الله مهربان میگوید دیگر هرگیز بازگشت به سوی دنیا نیست. الله تو با علمش میدانست که تو در دنیا با خطا زندگی میکنی و اینجا آمده افسوس او را میخوری، ولیکن دیگر بازگشت به سوی دنیا نداری. انشاءالله من در آغاز این گفتارم به تمام برادرها و خواهرایی که صدای مرا میشنوین، من اصل آن چیزی که بود برای شما گفتم. سعی کنین، حرکت کنین که از دنیا پشیمان دنیا را پدرود نگوییم. افسوس اون دم آخر دیگه به نفع کار نیست، به فایده کار نیست. الله مهربان توفیق من بده و الله مهربان درست زندگی کردن راهاش برای ما الله مهربان مهیا بگردانه و زمانی که دنیا را پدرودم که گوییم به سوی تو وقتی که می آییم خندان باشیم، بیغم باشیم. الله مهربان این توفیق برای ما نصیب گردان. برادران عزیز و گرامی، پیش من چند سوال ها هست. میخواهم این سوال ها را برای شما جواب گردانم. سوال اولی که پیش من آمده است، میگویند که زن و فرزند حضرت نوح بدین مرده اند. آیا این حقیقت دارد یا ندارد؟ برادرای عزیز و گرامی، حضرت نوح علیه السلام که از پیغمبرهای اولوالعزم بود، در سوره مبارکه عنکبوت آیت 14، اولا من از خود حضرت نوح برای شما گویم که سوالی که دادن زن و فرزندش از دنیا بدین رفتن مثلا تا چه اندازه این حقیقت داره. الله مهربان در سوره عنکبوت آیت 14 می گفت اعوذ بالله من الشیطان الرجیم ولقد ارسلنا نوحا الى قومه فلبث فیهم 1000 سنة الا 50 عاما. الله مهربان میگد ما حضرت نوح را مبعوث به پیغمبری کردیم و به سوی یک طایفه مردم او را همچون پیامبر فرستادیم. فلبث فیهم 1000 سنة الا 50 عاما. ما برای حضرت نوح 1050 سال عمر دادیم. حضرت عبدالله ابن عباس بچه عمک پیامبرمون گفتن که حضرت نوح 40 ساله بود که مبعوث به پیغمبری شد، یعنی پیامبر شد. 950 سال برادرای عزیز در راه دعوت بود، در راه دعوت 950 سال. بعد آنی که طوفانی
طوفان شد، آب شد، مقصد آب آمد، تمام زمین و کوه را آب فرا گرفت. بعد آنی که حضرت نوح از این طوفان خلاص شد، 60 سال دیگر باز زندگی کرد. گوییم برادرای عزیز، در این 950 سال دعوتش جمع 80 نفر آدم ایمان آورد و خلاص. ببینین قریب سر برادرای عزیز 12-13 سال ده یک نفر ایمان می آورد و خلاص. اگر چند برادرها حضرت نوح علیه السلام میگو اعوذ بالله من الشیطان الرجیم، یک سوره مخصوص در قرآن به نام حضرت نوح داریم. میگو اینی دعوت قومی لیلا و نهارا، پروردگارا خودت میدانی که من شب و روز مردم دعوت میکنم، یعنی تنها روز نه، شبها هم دعوت میکنم. فلم یزدهم دعائی الا فرارا، الله مهربان چنان سرسختند، چنان دلهاشون سیاه است که هرگاهی که از نام زیبای تو آغاز میکنم اینها رو به فرار میگذارن، میگریزن. و اینی کلما دعوتهم لتغفر لهم جعلوا اصابعهم فی اذانهم واستغشوا ثيابهم الی آخر آیه. هرگاهی که اینها را من دعوت میکنم میگم ان اعبدوا الله واتقوه و اطیعون، الله را عبادت کنید، الله را اطاعت کنید، از الله بترسید. اینها باشد انگشتاشون را در گوشاشون میدازند و جامه هاشون قطعی روی هاشون را میپوشانند تا مرا نبینند. همگی 80 نفر در 950 سال دعوت. چقدر مشکلات های سختی به سر حضرت نوح علیه السلام بود. شاید برادرها بعضی ها گویند حضرت نوح خیلی 1050 سال عمر دید. مفسرهای گرامی میگن البته این یک حکمت و شمیم بود که در او وقت مردم که کم بود، برای زیاد شدن مردم در روی عالم الله مهربان عمرهای مردم او زمان هم خیلی دراز کرده بود تا که نسل زیاد شود. تا اراده الله همین بود که دنیا را پر از آدم کند. برای همین یکی از سببهای میگه دراز شدن عمرم همین بود. خلاص حضرت 1050 سال عمر دیدن. در قصه ها میگذرد که وقتی حضرت نوح را میگه حضرت عزرائیل آمد برای جانش گرفتن، گفتش 1050 سال در این دنیا زندگی کردی، میتونی که درباره این دنیا برای ما چیزی بگوی؟ یعنی چی بود از دنیا، چی داشته است؟ حضرت مولوی میارد جنونی، ندیدم هیچ چیزی را به عالم، نخورده خشک و لب زین پا کشیدم، به دستم از گرفتن نیست رنگش، به دندانم ز خوردن نیست رنگش، گذشت چون خواب به خاطر نیست جز رنج و ملاله. حضرت گفتن هیچ چیز در یادم نیست، هیچ چیز در ذهنم نیست. اگر از دنیا پرسین ببینین این قدری که با دنیا من با این دستا سر کار داشتم، یگان اثر نشانه شون در همین دستام نیست. این قدری که من مقصد تناول کردم
دندان ها و بین یگان اثری از دنیا نیست. گذشت چون برق، چون خواب و خیاله. ببینین به خاطر نیست جز رنج و ملاله. برق گفته هم یک چشماقک میگیم، هم یک چشماقک که میزند و ناپدید میشود. گفت دنیا را همچنان یافتم. چقدر مقصد باید سرعت تیز 950 سال حضرت گپ زدیسته. بغیر میگه درد، بغیر مشکلات، بغیر سختی در این عالم هیچ چیز دیگر ندیدم. این یک تاریخچه خورده در گرد حیات حضرت نوح و در نسبت زن حضرت نوح الله مهربان چی میگه؟ این قرآن است و این سوره مبارکه تحریم آیت 10. اعوذ بالله من الشیطان الرجیم. ضرب الله مثلا للذین كفروا امرأة نوح و امرأة لوط كانتا تحت عبدين من عبادنا صالحين فخانتاهما فلم يغني عنهما من الله شيئا وقيل ادخلن النار مع الداخلين. صدق الله العظیم. برادر عزیز، الله مهربان میگه من برای تمامی نفرهایی که از دنیا بدین گذشتن، کافر مردن، مثال میزنم زنی حضرت نوح و زنی حضرت لوط که اینها را الله مهربان میگه در نکاح بندگان صالح من بودن. یعنی حضرت نوح و حضرت لوط بندگان صالح الله مهربان بودن، اینا پیامبر بودن. میگه این دو زن، یعنی زن لوط و زن حضرت نوح، فخانتاهما، میگه اینها در حق این دو بنده صالح من خیانت کردن. خیانت برادرای عزیز به این معنا نفهمین که اونها فاحشگی کردن، اونها دست به زنا زدن. نه، این چیزها مناسب پیامبرها نیست که با زنهای فاحشه و با زنهای زناکار اینها زندگی کنند. خیانتی که اینها در اینجا آمده است این خیانت دینی بود، در دین خیانت کردن. زن حضرت نوح را دیوانه می گفت. ببینین چگونه ای که ابولهب و چگونه مشرکای عرب پیامبر خودمان مجنون می گفتند، دیوانه است می گفتند. حرکت های حضرت می دیدن، عبادت ایرا می دیدن، از جبرائیل آمدن که صحبت میکرد میگفت این آلایی میگه، این دیوانه است میگفتن. همچنان زنی حضرت نوح هم به حضرت نوح خیانتش همین بود که وی همچون دیوانه قبول داشت و بسیاری از سیرهایی که حضرت نوح با نفرهایی که ایمان آورده بودن، مصلحتهایی که میکردن، این مصلحتها را به دشمنای حضرت نوح برده میرسانید. زن حضرت لوط هم برادرای عزیز هرگاهی که میگم مهمان خانه حضرت لوط می آمد، بین در روز میگه آتش می افروخت، علا میکرد، دود که می برآمد، مردم می فهمیدن که خانه لوط در مهمان آمده است. اگر شب میشید آتش افروخته میکرد که دانین که خانه لوط در مهمان آمدگی است. یعنی از آمدن مهمان ها، از ایمان آوردن مردم، از بس که قوم لوط دست به یک کار لیواتگری و حرام داشتن، اونها با این رفتارهای زیشت چون میخواستن که حتی با مهمان ها و نزدیکای حضرت لوط هم این کار انجام تیان. یعنی در این کار
دست حضرت لوط زنشم بود. به این خاطر الله میگه اینها خیانت کردن و اینها از دنیا کافر مردن، زن حضرت نوح و زن حضرت لوط. و الله مهربان گفت که اینها حتما روز قیامت همراه نفرهای بی ایمانی که اونها را حکمشان به سوزاندن آتش جهنم هست، اینها را هم همراه اونها در آتش جهنم می سوزانیم و عذابشان میتیم و شکنجهشان میکنیم. بله برادرای عزیز، زن حضرت نوح علیه السلام و در برابر زن حضرت لوط علیه السلام هم از دنیا به دین گذشتند.